دوستای عزیز و مهربونم، سحر هستم، راوی کانال جادوی داستان با سحر. قبل از هر چیزی از صمیم قلبم ممنونم که منو لایق همراهی و شنیدن دونستید و همینطور بی نهایت سپاسگزارم که با سابسکرایب کردن کانال عضو ثابتی از این جمع گرم و صمیمی میشید. جمع دوستانی که در معرفت و مهربونی و خوشقلبی نظیرشون رو هیچ کجایی نمیشه پیدا کرد. دلم میخواست برم و اون دستایی کشیده و مردونش رو بگیرم و بغلش کنم. اصلا اون لحظه که با بغض به بابک نگاه کرد حاضر بودم حتی واسه اون دونه های برف روی شونشم جون بدم. منو فروختی به این. البته حقم داری. من کجا؟ پسر حاجی کجا؟ آخ لعنت به من. لعنت به من و این مغز معیوبم که اینجوری به زندگی و عشقم گند زده بودم. بابک از روی میز پرید پایین. بس کن مرام. بذار ما زندگیمونو بکنیم. من و ارغوان دلمون با همه. بذار ارغوان کنار من قد بکشه. کاش اون لحظه میزدم تو دهن بابک و راستشو به مرام میگفتم. مرامی که ته مرام و مردونگی بود. کاش نمیذاشتم پسر حاجی همه چیزو جوری جلوه بده که خودش دلش میخواد. کاش اون لحظه که بابک برای اولین بار دستمو گرفت و چشمای مرام دو میزد یه حرفی میزدم. ارغوان وصله تن تو نیست مرام. برو به زندگیت برس. برو دیگه هیچ وقت این ورا پیدات نشه. نگاه مرام به دست من بود که هنوز توی دست بابک بود. کاش لااقل دستم رو پس میکشیدم. چرا اون لحظه‌ای که باید یه حرکتی میزدم شده بودم عین یه مجسمه و یه چوب خشک. مرام فقط نگام میکرد. شاید منتظر بود حرفی بزنم و کاسه کوزه پسر حاجی رو به هم بریزم. چند لحظه خیره نگام کرد. خیال کردم همین الاناست که حمله کنه به بابک و یه مشت بخوابونه تو صورتش. ولی برخلاف تصوراتم یه قدم آروم به عقب برداشت و بی حرف پشت کرد بهم و همون جور که پشتش بهم بود دست راستش رو آورد بالا. ارغوان، من فقط یه فرصت دیگه بهت میدم. اونم به خاطر دلم. با هم میای. دست کشیدش میلرزید و چشم من از هجوم اشک تار میدید. دلم با رفتن بود. رفتن با کسی که تمام قلبم خواستنش رو فریاد میزد. اما عقلم میگفت مرام و غیرتش دیگه هیچ وقت منو قبول نمیکنه. بابک شاید فهمیده بود که دلم برای برگشتن لرزیده که دستمو محکم‌تر گرفت. مرام که دستشو تو هوا تکون داد عزممو جذب کردم و گفتم برو به سلامت. صدام از شدت بغض میلرزید. درست این قدمای مرام وقتی داشت از دفتر میرفت. مات و مبهوت به جای خالیش خیره شدم. آره، من اون روز جنگیدم با دلی که خیلی بیشتر از اینا باخته بودم. به مرام باخته بودم. چشمم حاله اشک پوشونده بود که با صدای بابک به خودم اومدم. کار درستی کردی ارغوان. دستمو با حرص از تو دستش کشیدم بیرون و دویدم پشت پنجره. توی پیاده رو دیدمش. آروم و سنگین زیر برفی که حالا تند شده بود قدم برمی داشت. زیر لب سمسمه کردم. لعنت به من که دلشو شکستم. نباید این کارو باهاش میکردم. مرام تنها کس من بود. آخرین کسی که تو این دنیا واسم مونده بود. مرام عشق من بود. اما مرام قدم به قدم ازم دور میشد. حالا چی تو سرش میگذشت؟ حتما خیال میکرد به خاطر پول ترکش کردم. به همون تار موهاش که زیر برف سفید شده بود قسم که به خاطر خودش بود. مرام با وجود من عذاب میکشید و غیرتش قبول نمیکرد کنار من باشه. تو افکارم غرق بودم و خیره به مرام که دوباره بابک رشته افکارمو در هم شکست. اتفاقا چون دلش شکست بهتر شد. اینجوری احتمال رفتنش سمت نازی بیشتره. عصبی رو گردوندم سمتش. هیچ نشونی از خوشحالی تو صورتش نبود و حتی حس کردم عین خودم فقط چند تا نفس تا فروپاشی فاصله داره. حال زاره شبیه به خودم بود و چقدر بد بود که با تنها دشمنم اونقدر همزاد پنداری میکردم. به هم نزدیک شد و سعی کرد دستمو دوباره بگیره که نذاشتم. ارغوان، مرام باید از تو میبرید. بذار بره سمت نازی. بذار نازی واسه یه بارم که شده طعم آغوش عشق توهمیش رو تجربه کنه. مطمئنم پشیمون میشه. مطمئنم ته این قصه هر دوتامون به خواسته هامون میرسیم. گیج نگاش کردم. یعنی داشت الان به عشق نازی اعتراف میکرد. اصلا چی تو سر این مرد میگذشت؟ میخواست عشقش رو تو دستی تقدیم کنه به مرام تا به خیال خودش براش سنگ تموم بذاره. اصلا نمیتونستم درکش کنم. مگه میشد یه عاشق اینطور کاری انجام بده؟ چقدر فرق بود بین دنیای آدمای پولدار و بیپول. کلافه چشم ازش گرفتم و نگاهمو دوختم به پیاده رویی که چند لحظه پیش مرام ازش میگذشت. اما حالا حتی رد پاییم ازش به جا نمونده بود. پشت سر مرام اشک ریختم.
زیادمش ریختم و عین خیالم هم نبود که پسر حاجی کنارم وایساده و اخما بین ابروهاش لونه کرده. هر بار که یادم به نگاه آخرش میافتاد داغ دلم تازه میشد و شدت اشکام بیشتر. دیگه نه برام مهم بود که شکمم قار و قور میکنه، نه حتی نفسهای گاه و بیگاه بابک اهمیت داشت. اونقدر گریه کردم که بالاخره بابک کلافه شد و شروع کرده جمع کردن وسایل. پاشو بیا بریم خونه. واسه امروز بسه. بی حرف راه افتادم دنبالش و برگشتیم خونه. اون روز این بچه‌ها با خودم قهر کردم و لب به چیزی نزدم تا خود صبح. البته بابکم توی این قهر بی نصیب نموند و تمام حرفاش بی جواب موند. و من حتی به روی خودمم نیوردم که به عنوان کارگر خونه اونجا. و این دخترای لوس خونه چپیدم تو اتاق و در روی خودم دور قفل کردم و پشتش نشستم. اون شب تا خود صبح خواب به چشمم نیومد. و شاید دمدمای صبح بود که خوابم برد، اما 1-2 ساعت بعد به خاطر کابوسایی که می‌دیدم از خواب پریدم و دیگه خوابم نبرد. صبح اون روز اونقدر منتظر موندم تا بابک بره، بعد قفل درو باز کردم. گرسنه بودم و عصبی و کلافه. نیمرویی برای خودم حاضر کردم و پشت میز ناهارخوری نشستم و شروع کردم به خوردن. سرم از شدت گرسنگی و گریه سنگین بود و گیج. دلم می‌خواست عین ساکی بزرگ زیپ ملاجمو بکشم و هرچی توی سرم میگذره رو در بیارم و توی سینک بریزم و خلاص بشم از فکر مرام. تمام دردم از فکر و خیال مرام بود. تنها قصه‌م این بود که اون الان تصور میکرد من کنار بابک خوشم و دلم با پسر حاجیه. چیزی که ابداً حقیقت نداشت، اما من با ندونم کاری باعث شده بودم که شبیه به واقعیت باشه. ای کاش اون لحظه‌ای که بابک دستمو گرفت و گفت ما دلمون با همه، یکی خوابونده بودم تو گوشش. حتی با یادآوری اون لحظه تنم گر گرفت و احساس خشم کل وجودمو گرفت. عصبی از جا بلند شدم و تمام حرصم رو سر جامی که بابک شسته بود و وارونه گذاشته بود روی سینک خالی کردم. به ثانیه نکشید حرصم فروکش کرد و از کرده خودم ای نهو چی پشیمون شدم. جام 1000 تیکه شده بود، جز پای این نصف نیمه چیزی ازش نمونده بود و من حتی از تصور عکس‌العمل بابک هم ته دلم خالی میشد. ترسیده با دستای لرزون و سر جارو برقی رو کشیدم تو آشپزخونه و سعی کردم تیکه‌های شکسته جام رو جوری جمع کنم که انگار نه خانی رفته نه خانی اومده. نصف پایه جام تو دستم بود که با پا دکمه جارو برقی رو زدم و از صدا که افتاد نفس بلندی از سر آسودگی کشیدم. بالاخره از لاک در اومدی ارغوان خانوم. صداش درست از پشت سرم می اومد و نگم که چقدر اون لحظه از شنیدن صداش ترسیدم، طوری که قلبم از ترس به تپش افتاده بود. ولی تمام تلاشمو می‌کردم که به روی خودم نیارم. چرخیدم و با دیدن صورت خسته و غمبارش دست پیشو گرفتم و اخم کردم. ترسیدم. یه اهنی اونهونی چیزی. وقتی نگاهش سرخور سمت پایه جام شکسته توی دستم، باقی حرفمو خوردم و فاتحه خودمو خوندم. از دستم افتاد. اخماش رفت و هم. بگو از لجم شکستمش. ولی دروغ نگو. از دروغ هیچ خوشم نمیاد. با این حرفش ترس توی دلم رنگ باخت و جاشو دوباره به خشم داد. از دروغ بدت میاد؟ پس چرا دروغ گفتی که من و تو با همیم؟ هیچ فکرشو کردی که چی به سرش میاد؟ پوزخندی تحویلم داد. پس از لجه اون حرفم این کارو با یادگار نازی کردی. بذار خیالتو راحت کنم دختر خانم. اگه فکر میکنی مرام از دیروز تا حالا کنج خونه نشسته و آغوره میگیره، سخت در اشتباهی. دیشب رفته سراغ نازی و کل شبو با هم بودن. با شنیدن چند کلمه آخر حرفش انگار یکی دست انداخت توی سینم و قلبمو از جا کند و قل داد روی زمین. غصه خوردم. بله خوردم. خیلی هم زیاد غصه خوردم. از اینکه همچین ظلمی در حق خودم کردم غصه خوردم. بابکم معلوم بود حالش چندان رو به راه نیست. ولی اون دیگه چرا؟ اون که به خواستش رسیده بود. عصبی دستامو مشت کردم و محکم کوبیدم وسط سینه‌ش رو گفتم لعنت بهت. لعنت بهت که همش تقصیر توئه. بعد انگار یهو بدنم خالی کرد و زانوهام سست شد و فرود اومدم روی زمین و به حالت سجده سر روی زمین لخت گذاشتم. اشک ریختم. با صدای بلند حق حق کردم. درست شبیه به کسی که بالای مزار عزیز از دست رفتش عزا گرفته باشه. بابا کنارم نشست، اما نه برای آروم کردن و دلداری دادنم. نشست و خیلی سرد و غم زده گفت روز خوب ما هم میاد ارغوان. میاد. با شنیدن صدای غم زده‌اش سر بلند کردم و نگاش کردم. به کابینتی که زده بود و زانوهاشو بغل گرفته بود. دیدن همچین صحنه‌ای از مردی با اون قد و قواره زیادی مضحک بود.
و شاید اگر توی موقعیت دیگه‌ای بودم حسابی به اون حالش می‌خندیدم. ولی خب مشکل دقیقاً همینجا بود که اون لحظه با دیدن اون وضع نه تنها نخندیدم که حتی گریم شدت بیشتری گرفت. هر دو کنار هم نشسته بودیم و عصای عشقی رو گرفته بودیم که خودمون با دست خودمون نابودش کرده بودیم. نمیدونم چقدر تو اون حال موندیم، ولی خوب یادمه بابک زودتر از من به خودش اومد و پایه شکسته جامو از روی زمین برداشت و پرت کرد توی سطح آشغال. پاشو ارغوان، پاشو، باید به زندگیمون برسیم. از اینجا به بعدش دیگه میافته رو دوش تقدیر. میدونستم منظورش چیه و چی تو سرش میگذره. بابک میخواست نازی به عشقش برسه، چون مطمئن بود پشیمون میشه. اون وقت بعد از پشیمونی با پای خودش میومد سمت بابک. اما من دلم چندان روشن نبود. من بعید میدونستم نازی از مرام دل بکنه یا حتی پشیمون بشه. اون روز نهاری سردستی درست کردم و هر کس گوشه‌ای نشست و نهارش رو خورد. تو سکوت مطلق. و بعد از نهار رفتیم شرکت تا باقی کارا رو بکنیم. و اگه خدا خواست فردا شرکت شروع به کار کنه. و اون روز یک قولنامه نانوشته یا حتی نانگفته من و بابک با هم عهد کردیم دیگه درباره مرام و نازی حرف نزنیم و منتظر مرغ آمین بشینیم تا آرزوی دلی ما رو بشنوه و آمینی نثارش کنه. هر دو تا شب تو دفتر کار کردیم. بابک تمام مدت خورده ریز و وسایلش رو توی کشوهای میز و روی میز میچید. کاری که شاید تو 1 ساعت انجام میشد. ولی واسه بابک نصف روز طول کشید انجامش. منم کف اتاق و شیشه ها رو میسابیدم. اون وسطا گاهی هم استراحت میکردیم و تمام مدت تو سکوت بودیم. اما مدام به این فکر میکردم که خب بابک نمیتونسته کاری جز این بکنه. یعنی راهی نداشته. چون نازی هیچ جور دلش باهاش نبوده. اما من چی؟ و اون شاید با خودش فکر میکرد که بهتر نازی اول طعمه شکست رو بچشه بعد بیا سمتش تا شاید قدرش رو بدونه. اما من چی؟ منی که کنار عشقم بودم چرا این کارو کردم؟ چطور تونستم به این آسونی دل از مرام بکنم و 2 دستی تقدیمش کنم به یکی دیگه؟ گاهی با خودم میگفتم اشتباه کردم. گاهی هم حقو به خودم میدادم و میگفتم این بهترین تصمیم بود. هر چی که بود و نبود بالاخره اون اتفاقی که نباید افتاده بود. یادم ساعت 8 شب بود که بالاخره دفتر شبیه به یه دفتر مهندسی واقعی شده بود و بالاخره یه لبخند نیمبند روی لبای بابک آورده بود. خسته نباشی. خدا وکیلی خیلی قشنگ شد. خیال مرام و نازی و ماجرای شب گذشته رو که تمام مدت با لجاجت پس ذهنم بود و مغزم و عین خوره میخورد پس زدم و سعی کردم لبخند بزنم. آره خیلی خوب شده. از فردا شروع به کار میکنی؟ میکنیم. ارغوان اگه خوب بچسبی به کار مطمئنم سر 1 سال نشده زندگیت از این رو به اون رو میشه. بابک حرف میزد و من به این فکر میکردم که دیگه مامانی نیست، مرامی نیست. پس من به امید کی زندگیمو باید بسازم. اصلا زندگیم از این رو به اون رو بشه برای چی؟ تو افکارم غرق بودم و حرف بابکو بی جواب گذاشتم و کیفمو برداشتم. دلم کمی سکوت و خلوت میخواست، اما مگه میشد؟ بابک پشت سرم تقریبا دوید. صبر کن منم میام. صبر نکردم، بلکه پله ها رو 2 تا یکی کردم و دویدم سمت پیاده رو. هوا تاریک و سرد بود. با هر دم و بازدمم حجم زیادی از بخار جلوی صورتمو میگرفت. بیا سوار شو. کجا میری این موقع شب؟ خسته و کلافه نگاش کردم. میخوام تنها باشم. شاید میترسید برم سر وقت مرام و گند بزنم به کل این بازی کثیفی که راه انداخته بود که بازومو چنگ زد. میریم خونه. اونجا که رفتیم برو تو اتاق تو تنها باش. کاری به کارت ندارم. ترس توی نگاهش رو که دیدم خندیدم و گفتم نه ترس. نمیخوام برم سر وقت مرام. بی خیال بازوم نشد و تقریبا به زور هلم داد تو ماشین و در رو برون بست و دوی سمت صندلی خودش و با عجله نشست پشت فرمون راه افتاد و به محض اینکه راه افتاد همونطور که نگاهش خیره به روبروش بود گفت میترسم نادونی کنی و گند بزنی. شونه‌هامو بالا آوردم و تو یقه پالتون فرو رفتم. راستش خودمم از خودم میترسیدم. از این دل شکسته و عقل نصف نیمه من بعید نبود رفتن سراغ مرام. تو خودم فرو رفتم و هیچ اهمیتی به مسیری که بابک پیش گرفته بود نمیدادم و حتی توجهی هم به حرفاش نمی‌کردم. اصلاً چه اهمیتی داشت که چی میگفت. وقتی بوی غذا تو ماشین پیچید تازه فهمیدم شام سفارش داده و گرفته تا بریم خونه بخوریم. دیگه اینقدر جواب ندادی مجبوری کباب گرفتم. نه تنها حوصله بابک که من اون لحظه حتی حوصله خودم رو هم نداشتم. وقتی رسیدیم خونه خواستم راست برم سمت اتاق و خودم رو حبس کنم توش که صد راه هم شد. تا شام نخوری نمیذارم بخوابی. قرار شد درست زندگی کنی.
قرار نیست به خاطر دلمون گند بزنیم به زندگیمون. باشه، ما به زندگیمون سر و سامون میدیم تا به وقتش سر یار بخوره به سنگ. باشه، قبول ارغوان. نگاش کردم. نگاه مصمم و لحن مطمئنش نشون میداد خیلی به حرفی که میزنه ایمان داره. منم گرسنه بودم و بوی کباب داشت سستم میکرد. و تا خواستم دهن باز کنم و حرفی بزنم، صدای زنگ در خونه که درست شبیه به افتادن چند تا کاسه استیل با هم از بلندی بود، تو خونه پیچید. هر دو به هم نگاه کردیم. بابک شونه‌ای بالا انداخت و ظرف کباب رو روی میز گذاشت و رفت سمت در. بیخیال خواستم برم سمت اتاق که با شنیدن صداش جفت با هم چسبید به زمین. آخ بابک، عزیزم، قربونت برم. خوبی؟ صداش از شدت خوشحالی و ذوق زنگ داشت. چرخیدم تا نگاش کنم. درست همون لحظه روی پنجه پا بلند شد و بوسه محکمی به گونه بابک زد که باعث اخم بابک شد. بابکی که همین دیشب گاه و بیگاه صورت نازی رو میبوسید، حالا چنان بلایی سرش اومده بود که در جواب بوسه نازی اخم میکرد. انگار سنگینی نگاهمو حس کرد که یهو برگشت سمتم و وقتی دید وایسادم نگاش میکنم، با کفش اومد تو خونه و دست دور گردنم انداخت. خوبی قربونت برم. چشم بستم و قبل از هر چیزی، تو واقعیت یا خیال بود، اما بوی تن مرام رو حس کردم که روی تن رقیب به جا مونده بود. درخت عشق تو دل من تازه ریشه دوونده بود و داشت جوونه میزد که نازنین رقیبی از راه رسید و تیشه به ریشه عشقم زد. شایدم خودم تیشه به ریشه عشقم زدم. نمیدونم. اما اگه بخوام از حال اون لحظم بگم، وصف ناشدنی بود. احساس غمی وافر و کمر شکن. حسی شبیه به شکست توی آخرین مرحله مسابقه زندگی. رقیب در آغوشم گرفته بود و زیر گوشم قربون صدقه های الکی نجوا میکرد و من داشتم عقلمو از دست میدادم. خوبی ارغوان جون؟ عجب سوال مسخره‌ای. معلوم بود که خوب نبودم. اصلا چطور میشد خوب باشم؟ از بغلش جدا شدم و خیره شدم به صورت بشاش و پرذوقش، به چشمایی که هیچ شبیه به چشمای دیشب نبود. پر از ذوق و نور امید بود. چشمایی که گواه اتفاقات شب قبل بودن. ناخودآگاه از تصور اینکه نازی و مرام چقدر به هم نزدیک شده باشن، حالم بد شد و با حرص و وحشت سر تکون دادم تا ابر خیالی که بالای سرم شکل بسته بود دود بشه بره هوا. نازی خیال کرد در جواب سوالش سر تکون دادم که ناراحت لب ورشید. به خدا دلم نمیخواست اینجوری بشه، ولی بابکم پسر خوبیه. انگار رفته بودم بقالی سر کوچه و بقال میخواست در قبال نداشتن گندم مشتی جو به هم قالب کنه. تا خواستم پوزخند بزنم و حرفی بزنم، بابک تمام مدت کنار در وایساده بود و با اخم نگامون میکرد. بهش نزدیک شد. نازی، این ساعت شب تو این برف و سرما اومدی اینجا اینا رو بگی؟ نازی از لحن تند و عصبی بابک کمی جا خورد، ولی سری خودش رو جمع کرد و لبخند خجلی زد. نه جونم، اومدم اینجا شادیمو باهات شریک بشم. اون لحظه غم توی نگاه بابک رو دیدم و واسه چند لحظه دلم به حال زارش سوخت. اما سری به خودم اومدم و دیگه خبری از دلسوزی نبود. بابک حقش بود. خودش این نقشه ها رو چیده بود و حالا هم باید تحمل میکرد. نازی، تو واقعا نمیفهمی یا خودتو زدی به نفهمی؟ شادی چیو میخوای با من شریک بشی؟ شادی این که رفتی تو بغل رقیبم؟ نازی، خودت میدونی من یه عمر عاشقتم. اون وقت اینطور شاد و شنگول و قبراق اومدی اینجا چیو با من تقسیم کنی؟ چیو؟ نازی اخم کرده دستی به صورتش کشید. دوباره شروع نکن بابک. من و تو با هم بزرگ شدیم. تو این داداش منی. بعدش هم خودت بودی که تلاش کردی مرام برگرده سمتم. نبودی؟ تو نبودی که تلاش کردی؟ بابک هرسی انگشت اشارش رو به سینه‌اش کوبید. آره، من خاک بر سر کردم. من بی غیرت کردم چون دلم نمیخواست حسرتش به دلت بمونه. من اینقدر عاشقت بودم که حاضر شدم پا رو دلم بذارم که تو به خواستت برسی. اما تو چی؟ تو هیچ کدوم از اینا رو ندیدی. با هر فریادی که بابک میکشید و هر انگشتی که به سینه‌اش میکوبید، قطره اشکی ناخودآگاه از چشمام میچکید روی گونه‌ام. ولی نازی بدون هیچ عذاب وجدان یا حتی ذره غم روبروش وایساده بود و نگاش میکرد. دلم میخواست زیر بغلش رو بگیرم و از خونه پرتش کنم بیرون، ولی جرأتش رو نداشتم. این عشق نیست بابک جان، این اسمش دیوونگیه. لحنش آروم و بیخیال بود. بابک با حرص پلک روی هم فشار داد و دست دراز کرد سمت در. برو بیرون نازی. برو، نذار کار دست خودم و خودت بدم. میرم، ولی لطفاً دیگه دور و بر من پیدات نشه. فکر این که من از مرام دست بکشم و سمت تو بیام رو هم از سرت بیرون کن. من حتی اگه مرامم وارد زندگیم نمیشد،
هیچ وقت نمیتونستم کنار تو باشم. اینو بفهم بابک. بارها بهت گفتم، اما تو فقط خودتو زدی به اون راه و یه سری توهماتو تو ذهنت نگه داشتی. فکر کردی من بالاخره یه روز بهت وا میدم. نه جونم، از این خبرا نیست. خواب دیدی خیر باشه. در ضمن نذار این دخترم دور و بر مرام بچرخه. اینجوری واقعا دیگه بهم ثابت میکنی که چقدر دوستم داری. اینو گفت و با قدمای محکم و تند از خونه رفت بیرون. رد پوتین پاشنه بلندش روی سرامیکای لخت خونه مونده بود. بابک در نیمه باز خونه رو با حرص به هم کوبید و طی دسته بلندی که گوشه سالن بود و برداشت و شروع کرد به سابیدن رد پای نازی. جوری با حرص طی می‌کشید که انگار با پاک کردن رد کفشش از روی سرامیک رد پای اون دختر از کل زندگیش پاک میشد. و در همون حال زیر لب میگفت خودم کردم که لعنت بر خودم بود. این خاک بر سرت بابک. خاک بر سرت. حال بابک خراب بود و شاید نیاز به دلداری داشت. اما من حالم اونقدر خراب بود که نیاز داشتم یکی به خودم دلداری بده. واسه همین پشت کردم بهش و بدون توجه به هرس خوردناش رفتم توی اتاق و در رو قفل کردم. تنم هنوز بوی عطر نازی رو میداد و انگار حالم داشت به هم میخورد. هرسی لباسمو در آوردم و پرت کردم گوشه اتاق و خودمو وارونه انداختم روی تخت و سرمو تو بالش فرو کردم و جیغ خفه‌ای کشیدم. از خودم هرسم گرفته بود. از خودم و تصمیمات بچگانه و عجولانه‌ای که گرفته بودم. از بابک که رد پاش تو تمام بدبختی‌های زندگیم بود. ولی بیشتر از خودم و بابک از مرام دلگیر بودم. مرامی که اونقدر زود واداده بود. از بیرون اتاق صدای شکستن شیشه اومد. اما این خیالم هم نبود. توی اون اوضاع بابک اندک اهمیتی هم برام نداشت. هرچند قبلش هم نداشت. چون اون بود که باعث بانی اون حال زار من و حتی خودش بود. پس حقش بود هر بلایی سرش بیاد. اونقدر خسته بودم که تنم به ذهنم فرصت کنکاش بیشتر اتفاقات افتاده رو نداد و خاموش شد. چشم که باز کردم عقربه‌های ساعت مچیم 12 رو نشون میدادن. آسمونی که پنجره اتاق نشونم میداد آسمون ظهر بود. یعنی تا لنگ ظهر خوابیده بودم و بابک نیومده بود بیدارم کنه. یا شایدم در زده بود اما من متوجه نشده بودم. ولی نه، خواب من سبک بود. با خودم گفتم پس دفتر چی؟ خیر سرم قرار بود امروز کارمو شروع کنم. واسه همین هول و دستپاچه از جا بلند شدم و از اتاق زدم بیرون. خونه نیمه تاریک بود و همه جا ساکت. تا قدم برداشتم سمت آشپزخونه اما با سوزش شدید کف پام جیغ کوتاهی کشیدم و به زمینی که پر از خورده شیشه بود نگاه کردم. و زیر لب گفتم لعنت بهت بابک. اون مایع قرمز روی سرامیک میچکید و من پامو بالا نگه داشته بودم تا تیکه های شیشه فرو رفته رو در بیارم. به هر سختی و جون کندنی بود شیشه رو در آوردم و چند تا دستمال کاغذی روی پام گذاشتم. لیوان و شیشه نوشیدنی روی میز کنار مبل نشون میداد بابک دیشب تا صبح بیدار بوده. با تعجب یه نگاه به کابینت در شیشه‌ای بالای سینک انداختم که خالی بود و بعد به خورده‌های شیشه روی زمین. با کمی دقت میشد فهمید هر 5 تا جام رو شکسته و این نشون میداد که بابک چقدر از دست نازی شکاره. لنگون لنگون شروع کردم به جمع کردن خورده شیشه ها و پاک کردن لکه های قرمز روی زمین. زخم پام عمیق بود و همین باعث میشد کارم بیشتر از حد معمول طول بکشه. ساعت 2 ظهر بود و تازه خونه مرتب شده بود و من میخواستم واسه نهار یه فکری بکنم که صدای چرخیدن کلیدش تو قفل در اومد. نفس عمیقی کشیدم و پیازی از تو کابینت برداشتم و شروع کردم به پوست کندن. بالاخره بیدار شدی؟ بدون اینکه نگاش کنم زیر لب سلام کردم که گفت چیزی که نخوردی. بیا نهار خریدم. برگشتم و نگاش کردم و گفتم چرا بیدارم نکردی؟ رفتی دفتر؟ شروع به کار کردین؟ همون جور که پالتوشو در می آورد جواب داد بیا بشین نهار بخوریم حرف میزنیم. از توی کشو چند تا قاشق چنگال برداشتم و رفتم و پشت میز نشستم. اولین لقمه رو که خوردم بابک گفت خب خدا رو شکر. انگار غذای امروز رو بیشتر از کباب دوست داری. ترسیدم نکنه اینا هم به سرنوشت شام دیشب دوچار بشن. لقمه بعدی رو خوردم و گفتم چه سرنوشتی؟ دست نخورده تو سطل آشغال. سعی کردم به شب قبل و حال خرابم فکر نکنم و گفت دفتر چه خبر؟ نگفتی چرا بیدارم نکردی؟ ارغوان من دیشب خیلی فکر کردم. راستش از تمام کارام پشیمونم. هیچ فکر نمی کردم تهش به اینجا ختم بشه. امروز به نازی زنگ زدم. اما همون حرفای دیشبش رو تکرار می کرد. می گفت حتی اگه از مرامم جدا بشم سمت تو نمیام. می گفت توهمات تو دور بریز و به زندگیت بچسب.
منم تصمیم گرفتم همین کارو بکنم. به قول معروف جلوی ضرر رو از هر جا بگیری منفعته. من به خاطر عشق نازی تا امروز هر کاری بگی کردم که خب میبینی دیگه. گند زدم به زندگی خودم و تو و بقیه. اما میخوام از اینجا به بعدش رو درست زندگی کنم. گور بابای نازی و مرام. نگران نگاش کردم. حس و حال حرفاش جوری بود که دلهوره به جون دلم انداخته بود. راستش دیگه نمیخوام نشونی از نازی و مرام تو زندگیم باشه. و خب تو پس درست حس کرده بودم. حالا که کارش با هم تموم شده بود میخواست بیرونم کنه. عصبی خندیدم و من آدمیم که هر روز و هر لحظه یادت میارم چه خطایی کردی. آره؟ سر تکون داد و حرفمو تصدیق کرد که این اسفند روی آتیش از جا پریدم. مگه من عروسک خیمی شب بازی تو دستای تو هم که هر موقع دلت خواست برقصونیم و هر وقت خسته شدی بذاریم کنار؟ من آدم نیستم. من زندگی آبرو ندارم. حالا که شدم چوب دو سر سوخته میخوای بذاریم کنار؟ چنان داد میزدم که گلوم میسوخت. بابک ترسیده از جا بلند شد و تلاش میکرد آرومم کنه. ارغوان آروم باش. ببین چی دارم میگم. تو اشتباه فهمیدی. من که نمیخوام بیرونت کنم. عصبی تر از قبل داد زدم. پس چی؟ من هر خطایی کردم جبران میکنم. بعدش میرم سر وقت زندگی خودم و این تویی که تعیین میکنی چجوری واسه جبران کنم. هر چی تو بگی باشه. پول میخوای میدم. میخوای خونه واسه اجاره کنم میکنم. کار بخوای برات جور کنم میکنم. فقط میخوام حلالم کنی و بری سر وقت زندگی خودت. از شدت خشم و عصبانیت تمام تنم به لرزه افتاده بود. حس بازیچه‌ای رو داشتم که پس از اتمام بازی فهمیده نه تنها باخته که تمام زندگیشم پای این باخت داده. وقتی دید حرفی نمیزنم با تردید چند قدمی برداشت سمتم و درست روبروم قرار گرفت و گفت ارغوان من بد کردم قبول. خیلی هم بد کردم. ولی میخوام از اینجا به بعدش رو درست زندگی کنم. نمیخوام نازی اصل تمام اتفاقای زندگیم باشه. میفهمی چی میگم؟ میفهمیدم و در این حال نمیفهمیدم. ببین منو. از امروز به بعد دیگه قرار نیست اسمی از اون دوتا تو زندگی من باشه. پس تو هم اگه میخوای کنار من باشی و کار کنی باید فراموششون کنی. عصبی خندیدم و گفتم مگه چاره‌ای هم جز این دارم؟ تو کاری کردی که من از هر دو طرف رونده بشم. پس دیگه چاره چیه؟ عصبی چند باری پلک زد تا کنترلش رو از دست نده. گفتم که جبران میکنم. چطوری؟ هر طور که تو بخوای. پول بهت میدم. پول میدم تا زندگی خودتو بسازی. اخمامو تو هم گره کردم و گفتم من پول نمیخوام. خودم بلدم کار کنم. صدقه هم از کسی نمیگیرم. خب پس چی کار کنم؟ کراشو بکشه و بره سمت اتاقش. به غذای درس نخوردش نگاه کردم و نفسمو با حرص بیرون دادم و نشستم کف آشپزخونه. گیج بودم. نمیدونستم باید چی کار کنم. ولی فکری توی سرم میگذشت که بد نبود عملیش کنم. یعنی فکری که مدتی بود عین خوره به جونم افتاده بود، اما به خاطر مسائل و مشکلاتی که داشتم نمیتونستم درست بهش رسیدگی کنم. واسه همین بی‌معطلی پا شدم و رفتم سمت اتاقش و ضربه ضعیفی به در زدم. یه کار میتونی بکنی تا حلالت کنم. همونطور که لبه تختش نشسته بود گفت چه کاری؟ کمک کنی انگی که اون دم آخری به پیشونی مامانم زدن و پاک کنم. اصلا بفهمم ماجرا از چه قرار بوده. گیج شده اخم ریزی کرد. انگ؟ چه انگی؟ چه ماجرایی؟ با اینکه هیچ دلم نمیخواست اون ماجرا رو برای تنها با استوبانیش تعریف کنم، لباس کردم و همه چی رو تعریف کردم. به خودم که اومدم لبه تختش نشسته بودم و تمام پته زندگیمو براش روی آب ریخته بودم. اونم تمام مدت با همون اخم ظریف و دقت نگام میکرد و حتی نفسم نمیکشید که مواد رشته کلام از دستم در بره. حرفم که تموم شد نفس عمیقی کشیدم و قطرات اشکی که گوشه چشممو تر کرده بود پس زدم. باورم نمیشه ارغوان. چرا یهو همچین کاری کردن؟ فقط به خاطر اینکه به سرشون تو رو میخواست. ولی خب اینجور که تو میگی زندایی از اول موافق این وصلت بوده. پس چی شد یهو مخالف شد و اونجوری گند زد به همه چی؟ اصلا مگه میشه؟ کلافه سری تکون دادم. نمیدونم. بابا اونا حتما دروغ گفتن. تو بی خود جدیش کردی. اونا حتما یه چیزی سر هم کردن که تو رو از سر خودشون واکنن. حتم دارم داییت از زندایی زرچش گرفته و اونم رفته تو جبهه داییت. واسه همین این بلا رو سرت آوردن. گفتم نه مطمئنم یه چیزی هست. من سرزده رسیده بودم و حرفاشون رو شنیده بودم. من حال خراب مادرم رو دیدم. فهمیدم یه چیزی مخفی میکنن. ولی اجل مهلت نداد حرفی بزنه. من مطمئنم یه رازی هست که من ازش بیخبرم. بابا کلافه از روی تختش بلند شد و رفت و پشت پنجره وایساد.
و همونطور که دستش تو جیبش بود و خیره به بیرون گفت خب آخه من چجوری میتونم کمکت کنم؟ اینجور که پیداست فقط دایی تو زنش خبر دارن چی شده که خب اونا هم گم و گور شدن. گفتم همین دیگه. من واسه همین ازت کمک میخوام. چون تو میتونی داییمو پیدا کنی. اون نقاش ساختمونه. کافیه بری محله های پایین شهر رو بگی دنبال ابوذرخان نقاش میگردم. خیلی خوب. گیریم که اصلا من پیداش کردم. بعدش چجوری از زیر زبونش میخوای بکشی که راز زندگی خواهرش چیه؟ ارغوان، به خدا این راهی که میخوای بری سرانجامی نداره. اصلا غیر ممکنه. به نظر من اصلا امکان نداره داییت لب باز کنه و حرف بزنه. عصبی از جا بلند شدم و گفتم آره، همونقدر که حلال کردن تو ممکن نیست. عصبی از اتاقم زدم بیرون و رفتم تو اتاق خودم و نشستم رو تخت. شاید انتظار بیجایی ازش داشتم، ولی دلم میخواست یه کاری کنم که قلبم آروم بگیره. باید یه جوری فکرم آروم میکردم. شاید 1 ساعتی توی اتاق تنها نشسته بودم که ضربه‌ای به در اتاق خورد. میشه بیام تو؟ پا شدم هرسی، قفل در رو باز کردم و گفتم بفرما. وارد اتاق شد و با لبخند لبه ی تخت نشست. خیلی خوب، من فکرامو کردم. جوابم مثبته. فقط باید یه قولی بهم بدی. اخم کردم و گفتم چه قولی؟ وقتی مشکلتو حل کردم حلالم کنی و دیگه این دشمن نگام نکنی. باشه؟ سر تکون دادم و گفتم قبول. مردونه. پس من و تو از این لحظه 2 تا همکار و همخونه‌ایم، بدون هیچ گذشته سیاه و تاریکی. خوبه؟ با اینکه اصلا نمیتونستم اتفاقاتی که پشت سر گذاشته بودیم و اون گذشته تاریک رو فراموش کنم، تظاهر کردم به فراموشی و لبخند زدم. خوبه. و از اون لحظه به بعد من و بابک شدیم 2 تا همکار. 2 تا همکاری که کنار هم کار میکردن و گاهی تلاش میکردن برای فراموش کردن گذشته‌ای که گاه و بیگاه جلوی چشمشون نقش میبست. 1 ماهی از ورود من به خونه بابک و شروع فصل تازه‌ای از زندگی میگذشت. فصل تازه‌ای که اگه تو گذشته ها کسی به هم میگفت هرگز باورش نمی‌کردم. همه چیز به ظاهر آروم بود. میگم به ظاهر چون واقعا به ظاهر بود. چون هنوز گوشه ذهن جفتمون مرا منازی نقش مهمی داشتن. گاهی وقتا از پشت در قفل شده ی اتاقم متوجه می‌شدم که بابک رفته سراغ نوشیدنی خوردن و تا صبح بیدار مونده. و من چقدر دلم می‌خواست ازش درباره نازی و مرام بپرسم. ولی دلم نمی‌خواست زیر قولم بزنم. چون فعلا مهمتر از هر چیزی برام پی بردم به گذشته مادرم و اون رازی که با خودش دفع کرده بود. توی اون 1 ماه کار شرکت را افتاده بود و کمی روی غلطک افتاده بود. بابک و فرید 2 تا پروژه برداشته بودن و من اولین حقوقم رو که تقریباً 2 برابر حقوق رستوران بود و گرفته بودم. حقوقی که به خاطر منشیگری و کارگری خونه بود. و اگر کمی منصف بودم میفهمیدم مقدارش هم به خاطر عذاب وجدان بابکه. توی این 1 ماه بابک برای پیدا کردن خاندایی تمام تلاشش رو کرده بود. اما تقریبا بی نتیجه بود. انگار دایی حتی دیگه سر کارم نمیرفت. البته که تهران شهر بزرگی بود و به این راحتی ها نمیشد کسی رو توش پیدا کرد. و تقریبا من یه کار غیر ممکن رو از بابک خواسته بودم. ولی ته دلم ایمان داشتم که بالاخره میتونه واسم پیداش کنه. تو این 1 ماه هر هفته به مزار مامان سر زده بودم. دوبارم دست گل پلاسیده‌ای سر خاک کشیده بودم و امیدوار شده بودم به اومدن خاندایی سر خاک. ولی هر چقدر صبر کردم دیگه خبری ازش نشد. اواسط اسفند ماه بود و 2 روز مونده بود به 40 مامان. بابک حسابی سرگرم کار بود و من تموم فکرم پی سنگ قبری که چند روز پیش برای مامان سفارش داده بودم. قرار بود بعد از اتمام کار دفتر با وانت فرید دوست بابک بریم و سنگ قبر رو ببریم قبرستون و برای مامان مزار درست درمونی بسازیم. از فرید اگه بخوام بگم پسری بود آروم، کم حرف و بسیار نجیب که تمام کارهای شرکت رو انجام میداد. و اگر میخواستم رو راست باشم باید فامیلی اونو جای بابک سر در دفتر میزدیم. از رفتار و کردارش معلوم بود خود ساخته است و عین بابک وابسته به جیب پدرش نیست. و البته که پدری هم نداشت که جیب پرپولی داشته باشه. اینو از میونه حرفاشون شنیده بودم. رابطه‌ام با فرید رابطه‌ای محترمانه و همکاری بود. البته که لطف داشت و هر از گاهی منو تا خونه میرسون. بردن سنگ مزار مامانم یکی از لطفایی بود که خودش در حقم کرده بود. خوب یادمه سر ظهر بود. من و بابک سوار ماشین شدیم و فرید با وانت پشت سرمون راه افتاد. دلم گرفته بود و دلم می‌خواست تا خود قبرستون زار بزنم. اما حضور بابک اجازه نمیداد. به بهشت صحرا که رسیدیم، نم اشک چشمامو پاک کردم و پیاده شدم. با چشم دنبال مزار مامان گشتم و با دیدن اون 2 نفری که رو خاکش بودن، قلبم به تپش افتاد. از اون دور چشمامو ریز کردم تا بفهمم کی سر خاکشه.
حتی از تصور برخورد با خاندایی و ابراهیم قلبم به تپش میافتاد. اما با دیدن صورت آشنایی که یه زمانی تنها آشنای دلم بود و هنوزم قلبم با دیدنش میلرزید، ته دلم خالی شد. اون اینجا چی میخواد؟ بابک بود که اخم کرده کنارم وایساده بود و به مرامی نگاه میکرد که در تلاش بود به کمک پیرمرد گورکن سنگ مزار رو جا بندازه. بغض اجازه نداد حرفی بزنم و تنها کاری که تونستم بکنم این بود که با دست مانع حرکت کردن بابک بشم. تو جلو نیا. بابک سر جاش ایستاد، تقریبا دویدم سمت مرام. اگه بگم اون لحظه ته دلم کمی خوشحال بودم، دروغ نگفتم. خوشحالی از بابت دیدنش سر مزار زنی که هیچ ربطی بهش نداشت. خوشحال بودم چون مطمئن بودم این کارو به خاطر من میکنه و حتما هنوز دلش با من بود. نزدیک شدم. قبل از اینکه صدام در بیاد صدای پامو شنید و برگشت سمتم. چند لحظه‌ای مات و مبهوت نگام کرد و بعد اخم غلیظی نشون ما بین ابروهاش و چشم ازم گرفت. حاجی لطفاً زودتر تمومش کن، باید برم. نفس عمیقی کشیدم تا مبادا صدام بلرزه و لبامو تکون دادم. داری چی کار میکنی؟ مگه من مردم که تو واسه مزار مادرم سنگ میندازی؟ نمیدونم تا حالا تو شرایطی قرار گرفتید که تو فکرتون حرف دیگه ای زده بشه و حرفی متفاوت از اون به زبون بیارید. من اون لحظه حرفی که تو سرم بود 180 درجه فرق داشت با چیزی که به زبون آورده بودم. دلم میخواست برم جلو و بغلش کنم و خاک مزار مادرمو که نشسته بود به پیرهنش ببوسم. ولی امان از زبونم که تلخی روزگار تلخش کرده بود. چند لحظه ای نگام کرد و بعد انگار تازه فهمید حرفی که زدم چقدر به مزاقش تلخ اومده. راه افتاد سمتم و تو فاصله 1 متری ازم وایساد. گفتم شاید اون خدا بیامرز دلش نخواد با پول باعث صبانی مرگش براش سنگ بندازی. هرچی باشه اون عزت داشته، شرف داشته. عین تو که نبوده خودشو مفت بفروشه. اختیار زبونم که اون لحظه دست دلم نبود، ولی اختیار دستی که بلند شد و با تمام وجود نشست روی صورتش دقیقاً دست دلم بود. بی شرف تویی که بغض نشسته تو گلوم نذاش حرفمو کامل کنم. بابک و فرید که از دور ما رو تماشا می‌کردن با دیدن این صحنه دویدن سمتمون. بابک بازومو گرفت و کشیدم عقب. فریدم زیر بغل مرامو گرفت که مبادا حمله کنه سمتم. اما من بعید میدونستم اصلا همچین اتفاقی رخ بده. چون من مرامو میشناختم. میدونستم مرتر از اونیه که بخواد دست روی زن بلند کنه. بابک همونطور که بازوی من تو دستش بود با حرص دستشو سمت مرام تکون داد. هی یارو، مگه قرار نشد دیگه دور و بر ارغوان پیدات نشه؟ نازنین خانومت خبر داره اینجا چه غلطی میکنی؟ تمام وجودم گوش شده بود برای شنیدن جواب مرام که چش دوخته بود به من و حرفی نمیزد. میدونستم اون نگاه خیره و پرغمش برای چیه. غم نگاهش برای دستایی بود که اسیر دست بابک شده بود. واسه همین به زور دستمو از تو دست بابک کشیدم بیرون که اصلا به مزاقش خوش نیومد و چپ چپ نگام کرد. من واسه خاطر خیال راحت خودم اینجا، واسه راحت کردن وجدانی که تو بوی ازش نبردی. این زن که گناهی نداشت، وگرنه خیال تخت من کلاهمم بیفته دست ارغوانت دیگه اونوری پیدام نمیشه. معلوم بود داره تمام تلاششو میکنه حرصشو خالی کنه، حالا به هر طریقی که شده، یا زدن زخم به دل من یا انداختن کنایه به بابک. لازم نکرده کاسه داغ‌تر از آش بشی. این زن خودش بچه داره. بابک اینو گفت و بعد رو کرده پیرمرد گورکن. حاجی نمیخواد اون سنگو جا بندازی. این مزار خودش سنگ داره. پولش هم دخترش با زحمت به دست آورده. قسمت آخر حرفشو با اخم رو به مرام گفت. مرام پوزخندی زد و سر تأسفی تکون داد. نمردیم و معنی زحمتم فهمیدیم. لحنشون قدر گزنده و تلخ بود که واقعا نمیدونستم چی تو سرش میگذره که به خودش اجازه میده راجع به من اینجوری حرف بزنه. حرفشو چند باری با خودم تکرار کردم و یهو انگار یکی سطل آب یخ روی سرم خالی کرد. نکنه خیال میکرد من خودمو فروخته بودم به بابک و بابتش پول میگرفتم. خدایا، حتی از تصورشم تنم مرمور میشد و حالم بد. با همون حال خراب نفس عمیقی کشیدم و گفتم شنیدی که چی گفت؟ بردار ببر این سنگو. لازم نکرده قصه مادر منو تو بخوری. من هر چقدرم بی شرف باشم اونقدری شرف دارم که نذارم یه غریبه واسه قبر مادرم سنگ بندازه. به عمد لفظ غریبه رو با غلظت زیادتری به زبون آوردم تا به دلش آتیش بیشتری بندازم و شاید اینجوری دلم کمی آروم بگیره. ولی غافل از اینکه وقتی عاشق میشی با شکستن دل معشوق دل خودت بیشتر به درد میاد و میشکنه. صورتش که در هم شد غم کل وجودمو گرفت و لعنتی به خودم فرستادم. من داشتم با خودم چیکار میکردم؟ داشتم با مرام چیکار میکردم؟ نمیدونم. مرام اما دیگه حتی یک کلمه حرف نزد و با کمک فرید سنگ قبر رو برداشت و
از مزار مامان دور شد. بعد از رفتنش 2 زانو نشستم سر خاک و به حقیق افتادم. کاش بودی مامان. اونقدر غریب و تنهام که حتی نمیدونم نفس کشیدنم درسته یا غلط. مامان، من سنی نداشتم واسه تنها موندن. من بی تجربه‌ام. نمیدونم چی درسته چی غلط. کاش بودی. که اگه بودی قطعا یه نیشگون ریز از پهلو میگرفتی و میگفتی این پسر طلاست. از دستش نده. اما من لیاقت طلا رو نداشتم مامان. یه جوری دادمش دست رقیب که خودم هنوز باورم نشده همچین خبطی کردم. 1 ساعتی طول کشید تا سنگ مزار رو جا بندازن و من تمام این 1 ساعت رو کنار قبر مامان زانو زده بودم و اشک میریختم. کارشون که تموم شد، بابک خاک روی شلوارش رو تکوند و گفت: خب خدا رو شکر. اینم از این. به سنگی که خاک مامان رو پوشونده بود نگاه کرد. شعری که خودم برای سنگش انتخاب کردم و آروم سمسمه کردم: مادر این نکته بدان در غم تو پیر شدم. خسته و در به دری که از همگان سیر شدم. فرید شیشه گلاب روی سنگ ریخت و با دست شروع کرد به شستنش. در حالی که اشک میریخت نگاه قدردانی بهش انداختم که بعید میدونم اصلا متوجه شده باشه. بابا کنارم نشست. میخوای مراسم 40 همین امروز برگزار کنی که یه وقت فردا دوباره این داستان تکرار نشه؟ منظورش رو در رو شدن با مرام بود. واسه همین عصبی سر تکون دادم و گفتم: نه، نمیدونم با خودم لش کرده بودم یا با بابک یا حتی مرام، ولی دلم میخواست مراسم مامان رو همون روز خودش برگزار کنه، ولو هر اتفاقی که میخواست بیفته. چند دقیقه بعد هر دو سوار ماشین بابک شدیم و راه افتادیم. فرید که پشت سرمون نیومد، نگران نگاهی به بابک انداختم. پس چرا فرید نیومد؟ اخ کرده شونه بالا انداخت. حتما میخواد کمک اون یارو سنگشو ببره. ایشالله واسه خودش. عصبی پریدم وسط حرفشو گفتم: حرف دهنتو بفهم. بی هوا روی ترمز زد و خیره شد به صورتم. طرفشو میگیری؟ نکنه هنوز دلت باهاشه؟ عین خودش اخ کردم و گفتم: چیه؟ نکنه میخوای بگی دلتو دیگه با دخترموت نیست؟ حرفمو نشنیده گرفت و گفت: کم دریوری وارد کرد. هیچ شنیدی چیا گفت؟ والا غرورم خوب چیزیه. دستامو مشت کردم و گفتم: حق داشت. اونجوری که تو جلوش پشت من وای میسی، خب بایدم این حرفا رو بزنه. چشماشو ریز کرد و با دقت زل زد به چشمام. مگه مهمه چه فکری راجع بهت بکنه؟ چند لحظه ای مات نگاش کردم و وقتی حس کردم مچمو گرفته، چشم ازش دزدیدم. منو نگاه کن ارغوان. عصبی و با حرص چونمو ما بین 2 انگشتش گرفته بود و تلاش میکرد بهش نگاه کنم. نگاش نکردم و با حرص گفتم: آره، مهمه. دلم نمیخواد بهم بگه بی شرف و بی آبرو. پوزخندی زد و راه افتاد. خیال کردم از محلکه جستم که با آرامش سرمو به پشتی صندلی تکیه دادم و به مرام فکر کردم. به حالی که اون لحظه داشت، به ظلمی که در حقش کرده بودم و نمیدونستم چه جوری باید جبران کنم. فردای اون روز به بهونه کارای مراسم موندم خونه و بابک که خیال می‌کرد می‌خوام برم سر وقت مرام، در خونه رو قفل کرده بود و دست کلید رو هم با خودش برده بود. با اینکه قصد بیرون رفتن نداشتم، اما اون در بسته حسابی ذهنمو درگیر کرده بود و هرسم میداد و تمام مدتی که حلوا میپختم تو خیالم باهاش دعوا میکردم و خودمو حاضر کرده بودم برای وقتی که برگشت تا حسابی از خجالتش در بیام. نزدیک ظهر بود که صدای چرخیدن کلیدش توی قفل در خونه اومد. دست به کمر با جستی طلبکارانه روبروی در وایسادم تا بیاد. اما وقتی با 2 تا دیس بزرگ خرما وارد شد، بادم خوابید و از خجالت لب گزیدم. ناراحت شدی در رو قفل کردم؟ دیس خرما رو از دستش گرفتم و با چشم به دیس اشاره کردم. حیف که واسه فردا خرما خریدی. خندید و گفت: ترسیدم خریت کنی. چشخوره‌ای نثارش کردم و گفتم: اون که تخصص توئه، نه من. خندید و بس به همون خنده و کلکل ساده ختم شد. من که دلهوره فردا رو داشتم، تموم روز پوست لبمو میجویدم و به 40 مامان و این که ممکنه با کیا سر خاک روبرو بشم فکر کردم و کل شب رو به سقف خیره شدم و به مرام و نازی فکر کردم. روز 40 مامان بابک هم دفتر نرفت. حلواها رو لای نون بستنی گذاشتم و روی خرماها نارگیل ریختم. و به بابک چش دوختم که تلاش میکرد روی خرماها کمکم نارگیل بریزه. این بابک هیچ دخلی به اون بابک چند ماه پیش نداشت. انگار حسابی بزرگ و بالغ شده بود. ساعت 2 ظهر بود که حاضر و آماده راهی بهشت صحرا شدیم. بابک مدا خبر کرده بود و چند تا صندلی دور مزار مامان چیده بود و تاج گل بزرگی بالا سر مزارش گذاشته بود که همه اینا قبل از اومدن ما حاضر بودن. اونم به لطف فرید. صندلیای خالی دور خاکش هر لحظه بیشتر از قبل هم یادآوری میکرد که چقدر بی‌کس و تنها. روی اولین صندلی نشستم و به صدای مدا که با سوز زیادی از نبود مادر میگفت گوش کردم.
قلبم تند میزد و تمام جونم چل شده بود برای رسیدن مرد آشنایی از راه. اما حاضر بودم جونمو بدم، ولی توی اون وضع نبینمش. پیرهن سیاه به تن داشت. پیرهنی که تمام این مدت تنش بود، حتی وقتی من نبودم. اینو وقتی فهمیدم که روز گذشته سر مزار مامان دیده بودمش. وقتی فهمیدم که اومد دفتر بابک که با هم حرف بزنه و اتمام حجت کنه. تو تمام این روزا هنوز مشکیشو در نیورده بود، در حالی که دست مردونه‌ای کشیده‌اش توی جیب شلوارش بود و دست یار خوشقد و بالاش دور بازوش حلقه شده بود. به مزار مامان نزدیک میشد. بابک بی هوا کنارم نشست. انگار یه حوزانوهاش خالی کرده بود و روی صندلی افتاده بود. به صورتش که تلاش میکرد پشت عینک آفتابی قایمش کنه نگاه کردم. پیشونیش پر از شین بود و قطرات عرقی توی سرما روش نشسته بود. نشون میداد حالش چندان رو به راه نیست. خدا رحمت کنه. غم آخرت با ارغوان جون. نازی دستور بازوی مرام حلقه کرده اون سر مزار مامان وایساده بود و نگامون میکرد. از روی صندلی بلند شدم و دست دراز کردم سمتش. ممنونم. الهی غم نبینی. دست گلی که تو دست دیگش بود و روی مزار گذاشت و با همون دستمو فشار داد. مرام تمام مدت ساکت بود. درست عین بابک. نمیدونم چی تو سرشون میگذشت، ولی انگار تو خیالشون جنگ تن به تنی رخ داده بود که در واقعیت توان عرض اندام نداشتن. مرام و نازی چند دقیقه موندن و خیلی زود رفتن. اگرچه همون چند دقیقه هم واسه من قد چند سال طول کشید. و البته برای بابک، چون وقتی رفتم بابک از روی صندلی بلند شد و عینکش رو زد توی موهاش و بطری آبی از توی سینی برداشت و روی صورتش خالی کرد. انگار تمام حرسشو اینجوری میخواست سرکوب کنه. من اما تمام حرسمو با گریه خالی کردم. اونقدری که دیگه نه چشمم سنگ مزار رو میدید نه صندلیای خالی رو. 1-2 ساعتی بود نشسته بودیم که بالاخره بابک گفت بریم دیگه. به صورتش نگاه کردم. چشماش سرخ و خیس بود. حتم داشتم واسه نازی گریه کرده. سر تکون دادم و دیس خالی خرما رو برداشتم و راه افتادم سمت ماشین و بی حرف نشستم روی صندلی جلو. دلتنگی دور قلبم چنبره زده بود و داشت تمام توانمو میگرفت. بابک پشت فرمون نشست. نگاهم به فرید بود که داشت صندلی رو توی وانتش جا میداد. چجوری باید این زحماتش رو جبران میکردم؟ تو همین فکر و خیالا بودم که با صدای کنجکاو بابک به خودم اومدم و چشم از وانت فرید گرفتم و خیره شدم به مزار مامان که بابک با سر نشونم داده بود. ارغوان، اونجا رو ببین. اونا آشنا نیستن؟ زن و مردی دوشادوش سر خاکش وایساده بودن و پشپش میکردن. چشمامو ریز کردم و با دقت بیشتری نگاهشون کردم. خودشون بودن. خاندایی خوش غیرتم روز 40 خواهرش، دست گل پژمرده و به درد نخوری به دست اومده بود سر خاک یه دونه خواهرش. زیر لب زمزمه کردم خودشه، داییمه. با حرص هجوم بردم سمت در، اما تا خواستم دستگیرش رو بکشم بابک دستمو گرفت. بشین. اگه الان بری سراغشون به هیچی نمیرسیم. باید قایمکی دنبالشون کنیم تا بتونیم نشونی خونشون رو پیدا کنیم. با اینکه خیلی دلم میخواست برم سراغشون، ولی حرف بابک همچین بیراه هم نبود. پوست لبمو به دندون گرفتم و تو صندلی فرو رفتم تا زندایی با خیال راحت فاتحه بده و دایی دست گل پلاسیده داوودیش رو که انگار از سر خاک کس دیگه‌ای کش رفته بود روی سنگ مامان پرپر کنه. بابک به فرید اشاره کرد که خودش تنها برگرده. 10 دقیقه بیشتر طول نکشید تا خاندایی و محبتش سوار ماشینشون بشن و راه بیفتن. بابک این سردسته تیم تجسس نیروی آگاهی عینکشو به چشم زد و آفتابگیر سمت منو پایین داد. بزن بریم. قلبم تند میزد. انگار داشتم دزدی رو دنبال میکردم که تمام زندگیمو به تاراج برده بود. بعد از 10 دقیقه بالاخره ماشین خاندایی تو کوچه‌ای پیچید که زمین تا آسمون با محله قدیمیمون فرق داشت. محله وسطای شهر بود و خونه‌هاش اکثرا نوساز. اخم کرده زل زدم به محبت که از ماشین پیاده شد و با دست ماچی برای شوهرش فرستاد و دست کلیدشو از توی کیفش در آورد و وارد خونه 2 طبقه شد. با حرص خیره شدم به خونه. بایدم با بالا کشیدن سهم الارث مادر بیچاره من به همچین خونه‌ای میرسیدن. گرچه خونه کوچیک به نظر میرسید ولی محله خوبی بود. ماشین که راه افتاد دست پاچه به بابک نگاه کردم. کجا میری؟ خونه‌شون رو پیدا کردیم دیگه. دایی داره میره جایی. بذار ببینم میشه محل کارشو پیدا کرد. محل کارشو میخوام چیکار؟ خونه‌اش بس بود. به من اعتماد کن ارغوان. این زنی که من دیدم افسار شوهرش بد جور دستشه. پس تا وقتی هست نمیشه زیر زبون دایی تو بکشیم. باید تنها گیرش بندازیم. عقلمو که دیگه به جای قد نمیداد دادم دست بابک و خیره شدم به ماشین خاندایی که با فاصله چند تا ماشین از زمان حرکت میکرد. چند دقیقه بعد توی یکی از خیابونای فرعی
ماشینشو درست جلوی یه مغازه پارک کرد و کرکره مغازه رو بالا داد. با دقت بهش نگاه کردم. مغازه کوچیک بود و تا جایی که من متوجه شدم انگار تعمیرگاه بود. آشناست؟ سر تکون دادم. نه، احتمالاً جدیده. داییم که از تعمیرات چیزی سرش نمیشه. اینجا احتمالاً مال ابراهیمه. پسرشو میگم. مگه نگفتی سربازه؟ شونه‌ای بالا انداختم. دیگه روزای آخرشه. شایدم تموم کرده باشه سربازیشو. نمیدونم. بعد نگاه مستصل و واموندم و گیر دادم به چشماش و گفتم الان باید چی کار کنیم؟ تا تنهاست میریم سراغش. به نظرت با زبون خوش حرف میزنه؟ نمیدونم. من یه جای پدرم این آدمو دیدم. ولی الان که نگاش میکنم انگار برام غریب است. بابک نفس عمیقی کشید و یقه پالتوشو مرتب کرد. پیاده شو بریم. اگه با زبون خوش حرفی نزد، با زبون خودش باهاش حرف میزنیم. در حالی که دلم عین سیر و سرکه میجوشید، از ماشین پیاده شدم و پشت سر بابک راه افتادم. حس خوبی نداشتم. وقتی دوش غریبه‌ای راهی رو میرفتم که منتهی میشد به جنگ با همخونم و محرمی که حالا از هر نامحرمی نامحرم‌تر بود بهم. به محض اینکه پا تو مغازه گذاشتم، سرشو از تو آب میوه‌گیری که توی دستش بود و دل و رودش رو ریخته بود بیرون بالا آورد. چند لحظه‌ای نگاهش معمولی بود. انگار نشناخته بود و فکر می‌کرد یه مشتریم. ولی به محض اینکه صورتمو شناخت اخم کرد. اینجا رو از کجا پیدا کردی؟ نه سلامی نه علیکی. نگفت اصلا تو الان کجا بودی؟ نگفت چی کار می‌کردی و کجا زندگی می‌کنی؟ نگفت این مرد غریبه کنارت کیه؟ تنها هم و غمش لو رفتن نشونی مغازه جدیدش بود. واسه همین منم عین خودش بدون هیچ گونه سلام و احوال پرسی گفتم اومدم پی سهم الارث مادرم. با شنیدن این حرفم دای اخم شدت گرفت و بابک جا خورد. ارث؟ کدوم ارث؟ همون ارثی که باهاش خونه 2 طبقه خریدی تا به خیال خودت عروس و پسرت زیر پر و بال خودت زندگی کنن. فکر نکن سنم کمه، این چیزا حالیم نیست. 4 روز دیگه میرسم به سن قانونی و میتونم ازتون شکایت کنم و 1/3 اون خونه رو ازتون بگیرم. عصبی پیچ‌گوشتی توی دستش رو پرت کرد روی میز و اومد سمتم که بهم حمله کنه که بابک سپر شد جلو. هی پیرمرد، آروم باش. داره با زبون خوش حرف میزنه. پس با زبون خوش حرف بزن. که اگه بحث کتک کاری باز بشه، قطعاً اونی که کتک میخوره ارغوان نیست. دایی نگاه شوکه‌ای به قد و بالای ورزیده و تنومند بابک انداخت و یکم رفت عقب. آقا کی باشن؟ تو فکر کن شوهر. پوزخندی زد. چند وقت یه بار شوهر عوض میکنی؟ 1 ماه پیش که اومدی در خونمون که با یکی دیگه بودی. الحق و بالانصاف که به مادرت رفتی و بی‌حیا شدی. به خاطر توهینی که به مادرم کرده بود، هرسی دندون قروچه‌ای کردم. به خاکش قسم اگه یه بار دیگه، فقط یه بار دیگه پشت سرش دریوری بگی، کل زندگی تو به آتیش میکشم. میدونی که اگه بخوام میکنم. اونقدر عصبی بودم که داییم ترسید و برگشت روی صندلیش نشست. و پا انداخت و گفت چی میخوای؟ چقدر میخوای بدم بری گورتو برای همیشه گم کنی تا دیگه ریخت نحستو نبینم؟ یه بغض گنده چنگ انداخته بود به گلوم. اما به زور خودم رو جمع جور کردم که مبادا جلوی چشمش بغضم سر کنه و اشکم سرازیر بشه و گفتم همش ارزونی خودتون. من فقط آبروی مامانمو میخوام بدونم چی بهش گذشته. میخوام بدونم چرا اون روزای آخر اونجوری رفتار کردید. اصلا چی شد که یهو زندایی شد دشمن من؟ اون که تموم آرزوش بود من عروسش بشم. اصلا خودتو یهو منو زیر پر و بالت گرفتی و گفتی از دخترت عزیزترم. پس چی شد یهو همه چی برعکس شد؟ چی شد که مادرم به اون حال روز افتاد؟ اون حرفای مسخره چی بود که به محبت میزدی؟ چرا یهو همه چی زیر و رو شد؟ هان؟ تو گذشته ها چه راسی بوده که از من پنهون میکردید؟ به اینجای حرفم که رسیدم دوباره بغضم و قورت دادم و گفتم ببین من نه ارث میخوام نه پول. فقط میخوام بدونم اون حرفا چی بود؟ تو اون گذشته کوفتی چی بود که مادرم از ترس فاش شدنش عمرشو داد؟ دیگه مهار کردن اشکام غیر ممکن بود. دایی اما بی توجه به حال روز من نفس عمیقی کشید. از کجا مطمئن باشم وقتی همه چیزو گفتم میری و دیگه پیدات نمیشه؟ گفتم تعهد میدم هر جا رو بخوای امضا میکنم. فقط بگو جریان چی بوده؟ اون روز داشتی در مورد چی حرف میزدید؟ جفت ابروهاشو داد بالا. خوبه، پس بیا بنویس و امضا کن. گفتم نه دیگه، اینقدر هم احمق نیستم. اول تو تعریف کن بعد من امضا میکنم. اخماشو بیشتر تو هم کرد و نیم نگاهی به بابک انداخت و گفت مطمئنی که میخوای جلوی این یارو گذشته مادرتو برات بریزم رو آب؟ دلهره داشتم و مردد بودم ولی نادیدش گرفتم و گفتم بگو، من هیچ ترسی ندارم. ولی ای کاش که نمیگفت. کاش کمی ترس داشتم.
اما نه از گذشته مادرم، بلکه از اون مرد و ذات پلیدش. باشه، خودت خواستی. گرچه نسرین خواهرمه و بی آبرویش توف سر بالاست، ولی چاره چیه؟ زبون تو باید یه بار واسه همیشه کوتاه بشه. قلبم تون میزد برای شنیدن گذشته‌ای که یه عمر ازم مخفی کرده بودن. نسرین از همون اول چشم سفید و خیره سر بود. 15-16 سالش بیشتر نبود که خبر آوردن با یکی از پسرای روستای خودمون ریخته رو هم و جیجی باجی داره. گرفتم پسره رو تا میخور زدم، ولی بچه پررو بود. میگفت میخوام بگیرمش. اومد خواستگاری، اما آقام راضی نبود. میخواست نسرین رو بده به یکی که خودش صلاح میدونست. اون روزا حمیدرضا خواستگار نسرین بود. آقام هم خیلی دلش میخواست نسرین رو شوهر بده به اون. کمی فکر کردم تا بلکه یادم بیاد حمیدرضا کیه، که خود دایی حرفش رو کامل کرد. حمیدرضا داداش بزرگه محبت. اون روزا تازه رفته بود شهر و کار کاسبی خوبی را انداخته بود. اما نسرین لگد زد به بخت خودش و کاری کرد که نباید. چی کار کرد مگه؟ خاندایی با حرص چشماشو بست. با اون پسرای بی خانواده فرار کرد. یه نامه گذاشت که دلش نمیخواد زن حمیدرضا بشه و میخواد با عشق زندگی کنه. باورم نمیشد مامان همچین کاری کرده باشه. حس میکردم خاندایی داره برای باز کردن من از سرش دروغ به هم میبافه. درست مونده به تاریخی که قرار بود حمیدرضا بیاد خواستگاریش. خانم با عشقش فرار کرد و آوازه فرارش یه جوری تو ده پیچید که آقام یه شب سکته زد. بعدش هم فلج شد و افتاد کنج خونه. کل دهاتای اطرافو گشتم دنبالش. حتی تهرونم اومدم. ولی انگار یه قطره آب شده بود و رفته بود تو زمین. تا اینکه بعد از 3 روز از کلانتری زنگ زدن و گفتم بیاین دخترتون بیمارستانه. نیم نگاه نگرانی به بابک انداختم که با تمام وجود گوش سپرده بود به حرفای دایی. کاش میشد از مغازه بیرونش کنم. هیچ دلم نمیخواست این چیزا رو راجع به مادرم بشنوه. اصلا چه لزومی داشت که یه غریبه این حرفا رو بشنوه. اما دیگه کار از کار گذشته بود. نه خانم جون، نه آقام، هیچ کدوم حاضر نبودم بیاین بریم سراغش. واسه همین مجبورن تنها اومدم تهران. از همونجا فهمیدم قلب نسرین مشکل داره و انگار توی اون 3 روز تاب و توان اون همه اضطراب و نگرانی رو نداشته و کار دستشون داده. دوباره اون یارو رو که تو بیمارستان بود گرفتم زیر بار مشت و لگد و نسرین رو برگردوندم خونه. ولی چه برگشتنی که ای کاش بر نمیگشت. ای کاش تو همون بیمارستان تموم کرده بود و مرده بود. خیره شدم به چشماش. دیگه تا ته حرفاشو خونده بودم و میدونستم چی میخواد بگه. شده بودیم شهره عام و خاص. تو ده با دست نشونمون میدادن. سر نمیتونستیم بالا بگیریم. آقام فلج شده بود و خانم جونم انگار پاک عقلشو از دست داده بود و مجنون. یه بند خودشو میزد. تموم خواستگارای نسرین از جمله حمیدرضا فلنگو بسته بودن و الفرار. تصمیم گرفتیم بارو بندی جمع کنیم و از ده بریم که لااقل بتونیم زندگی کنیم. شبونه کل زندگیمونو بار زدیم و از ده که نرفتیم، بلکه فرار کردیم. واسه این که لااقل پیرمرد و پیرزن بتونن نفس بکشن. اما چه نفس کشیدنی که به 3 ماه نرسیده خانم جون فهمید دختر یکی دونه به قول خودش آفتاب مهتاب ندیدش آبستنه. به اینجا یه حرفش که رسید مکس کرد و چشم ازم دزدید. بابک سرفه خشکی کرد و اونم نگاه ازم دزدید. اونقدر حالم بد بود که دیگه توان وایسادن نداشتم. واسه همین سریعاً رو 4 پایه‌ای که نزدیکم بود نشستم. تمام تنم اما میلرزید. دایی اما بی توجه به حال زارم بی‌رحمانه ادامه داد. بله، نسرین خانم آبستن بود. خیلی تلاش کردیم یواشکی از بینش ببریم و خبرش به گوش آقا جون نرسه. ولی نشد. بچه بزرگ شده بود و ممکن بود جون نسرین به خاطر افتادنش به خطر بیفته. تنها کاری که میتونستیم بکنیم این بود که شوهرش بدیم. اون روزا من با چند تا از هم محله‌ای‌ها رفت و آمد پیدا کرده بودم که یکیشون انگار چشمش نسرین رو گرفته بود. نصرت نه خانواده‌ای داشت، نه کس و کاری، نه خودش همچین آدم درست درمونی بود. تو شرایط عادی حتی مرغ و خروس خونه رو هم حاضر نبودم دستش بدم. ولی خب همینم از سر نسرین و بچه‌ش زیادی بود. با اون غلطی که نسرین کرده بود بهتر از این نمیتونستم براش کسی رو پیدا کنم. جوری میگفت نسرین و بچه‌ش که انگار نه انگار اون نسرین مادر من بود و اون بچه خود من. لب پایینمو به دندون گرفتم و اونقدر فشار دادم که شوری تو دهنم حس کردم. با هر بدبختی بود 1 ماه نشده نشوندمشون سر سفره عقد و کلک قضیه رو کندم. بماند که خانم جون چطور تونست عروسی رو تو روزی بندازه که نصرت دستمون رو نخونه و نفهمه دختر دست خورده بهش دادیم. به خیال خودم شهر همه چی کنده شده بود. اما بچه که زود به دنیا اومد نصرت شاکی شد و فهمید یه جای کار میلنگه و یه ریگی به کفشمون بوده. و از اون جایی که نصرت عاشق نسرین بود و خیال این که نسرین قبل از اون با کسی دیگه ای بوده دیوونش کرد و دست آخر کار دست ما و خودش داد.
قفسه سینم سنگین بالا و پایین میشد و به زور داد زدم: دروغ میگی. همش حرف مفته. مامان من از گل پاکتر بود. تو اینا رو از خودت در میاری. همش نقشه است. اما چه نقشه‌ای نمیدونم. توی حرکت ناگهانی خودم رو رسوندم به دایی و دست و پا میزدم تا یقه پیرهنش رو بگیرم. اما بابک دستامو گرفته بود و تلاش میکرد تا دستم بهش نرسه. خاندایی هرسی از جا بلند شد و گاف صندوق گوشه مغازه رو باز کرد و از لای کیف قدیمی چرم مشکی پاروپوره دفترچه کهنه‌ای رو بیرون کشید و پرت کرد روی میز سمتم. بیا بگیر اینو بخون. ببین مادرت چه جور زنی بوده. ببین من دروغ میگم یا نه. این سند عشق پاک مادرته. بشین بخون و ببین بچه ناپاک کدوم عوضی هستی. شوکه به دفتر افتاده روی میز نگاه کردم، اما تا خواستم برش دارم انگشت اشاره‌اش رو گذاشت روش و کشید سمت خودش. قبلش باید به هم امضا بدی و بگی که دیگه ادعای مال و اموال نداری. عصبی نفسمو بیرون دادم و کاغذ قلمی که سمتم گرفته بود از دستش کشیدم و نوشتم که ادعایی ندارم و امضا کردم. اما موقع نوشتن اسم و فامیلم که شد دستم شروع کرد به لرزیدن. فامیلیم فامیلی مردی بود که هیچ نسبتی باهاش نداشتم. مرد غریبه‌ای که یه عمر تنها عکس 2 نفرش با مادرم لای قرآن خاک خورده بود. مردی که نه تنها هیچ نسبتی باهاش نداشتم که حتی یه جورایی باعث و بانی مردنش بودم. ارغوان، میخوای امضا نکنی؟ مبادا فردا روز پشیمون بشی. به صورت نگران بابک نگاه کردم. شاید خیال میکرد تعللم برای نوشتن اسم و فامیلم به خاطر ترس از دست رفتن ارث مادرم. واسه همین این حرفو زده بود. نگاه کوتاهی به دایی و دفتر توی دستش انداختم و بی‌معطلی اسممو نوشتم و پشتش فامیلی نصرت. به وضوح دیدم که خاندایی نفس آسوده‌ای کشید و پشتبندش دفتر رو سر داد طرفم. برو پی زندگی، دیگه هم این برا نبینمت. خوش ندارم دور بر من و خانواده‌ام بپلکی. با دلی شکسته دفترچه کهنه و بدون جلد و برداشتم و بدون توجه به نگاه منزجر دایی صفحه اول رو ورق زدم و با دیدن دستخط مامان آه از نهادم بلند شد. دفترچه خاطرات مامان نسرین بود که تاریخ اولین نوشته میرسید به پاییز 15 سالگیش. اونقدر غرق دستخط مامان شدم که نفهمیدم تو چه احوالیم که بابک اونجوری بازومو گرفت و به زور از مغازه کشیدم بیرون. روی صندلی ماشین که نشستم بدون توجه به جا و مکان و زمان و حتی آدمی که کنارم نشسته بود شروع کردم به خوندن اولین نوشته. مهر ماه سال 1366. امروز دوباره دیدمش. وقتی رفتم دبه شیر رو بذارم تو صف. این بار اونقدر لبخند به لب نگام کرد که رفیقش با یه سوغلمه گنده بهش فهمون خودشو جمع کنه. غلط نکنم اونم از من خوشش میاد. خدایا چرا وقتی میبینمش قلبم یه جوری میشه؟ انگار یهو چند تا کفتر تو دلم بال میزدن. هم میترسم هم خوشم میاد. اونقدر خوشم میاد که تا نوبه بعدی صفحه شیر لحظه شماری میکنم. با خوندن همین چند سطر پش زدم و قطره اشکی از چشمم چکید روی دفترچه خاطرات مامان. نه تنها دستخط که حتی نحوه نوشتار معصومانشم مال خودش بود. دفتر رو بستم و به سینم فشار دادم. خیلی وقت بود از اون خیابون و اون مغازه دور شده بودیم. دفتر خاطراته؟ سر تکون دادم. مال مادرته؟ از عشقش گفته؟ با اخم نگاش کردم. درسته کنارم بود و حرفایی رو شنیده بود که نباید. ولی هیچ دلم نمیخواست راجع به مادرم اینجوری حرف بزنه. یعنی اصلا نباید به خودش اجازه میداد. بودن و مطلع شدن بابک از گذشته زندگی من واسه خاطر خطایی بود که پیشتر از اینا کرده بود. که اگه همچین خطایی نکرده بود قطعا این چیزا پیش نمی اومد. واسه همین گفتم میخوام تنها باشم. اخماشو کرد تو هم. باشه. میبرمت خونه و خودم میرم بیرون کار دارم. سکوت کردم و اجازه دادم کاری که میخواست بکنه. چون واقعا توان کلکل نداشتم. هوا کاملا تاریک شده بود که بابک جلوی در خونه پیادم کرد و خودش رفت دنبال کارش. وارد خونه که شدم بدون اینکه لباسامو عوض کنم نشستم روی مبل وسط نشیمن و دفتر رو باز کردم. تاریخ دومین نوشته واسه 2 ماه بعد بود. همینقدر ساده و مظلوم. آذر ماه 1366. 2 ماهی بود ندیده بودمش. از این و اون شنیده بودم رفته سربازی. دلتنگ شدم. ولی بیشتر از اون نگران بودم. امروز وقتی میرفتم خونه خاله محبوب حس کردم یکی دنبالمه. اولش ترسیدم. اما وقتی صورتش رو دیدم خوشحال شدم. موهاشو تراشیده بود و کمی تکیده بود. وقتی از کنارم رد شد زیر لبی سلام داد که من از ترس صورتمو محکم‌تر گرفتم. به حقیق افتادم. خوندن خاطرات عاشقانه مامان اعصابم میداد. ولی نه از اون جهت که رگ غیرتم به جوش بیاد. از این جهت که تمام عمر خیال می‌کردم مامان نسرین اهل عشق و عاشقی نیست و عمرن نمیفهمه عشق چیه.
نفس عمیقی کشیدم و دوباره ورق زدم. خاطرات به طرز عجیبی ساده و بیشیله پیله بود. دیدارهای بدون برنامه‌ریزی دختر و پسری کم سن و سال از یه روستا بدون ذره‌ای لغزش و خطا. توی اون دفترچه چند ماه همه چیز به همین منوال بود. تا بهار سال بعد که بالاخره با هم کلام شده بودن. اردیبهشت سال 1367. چند روزی بود امیرعلی میخواست با هم حرف بزنه. ولی من میترسیدم آقام یا خانداداشم ببینن یا یکی به گوششون برسونه و همش ازش فرار میکردم. تا دیروز که تو کوچه خونه خاله محبوبینا تنها شدیم. سر به زیر و محجوب این پا اون پا کرد و با من و منی شیرین ازم خواست به پاش بمونم تا خدمتش تموم بشه. روم نشد منم بگم خاطرشو میخوام. اصلا زبونم نچرخید بگم چقدر وقتایی که نیست دلم براش تنگ میشه. فقط خالصانه نگاش کردم و پرسیدم چقدر از خدمتش مونده که با ذوق خندید و گفت 18 ماه. 18 ماه که چیزی نبود. من حاضر بودم 18 سال به پاش بشینم. به اینجا که رسیدم دوباره زار زدم به حال دل مظلوم نسرین خانم. خدا باعث بانیشو لعنت کنه که یه حسرت به دلت گذاشت مامان. در حالی که از شدت گریه نفسم بالا نمی اومد رفتم صفحه بعد که معلوم بود با گریه نوشته شده و کاغذش خیس خورده و چروک بود. خرداد ماه سال 1367. 1 ماهی میشه ازش خبر ندارم. نگره میگه وقتی خاله محبوب داشته با مادرش حرف میزده شنیده بهش مرخصی نمیدن. توی همین هاگیر باگیر خانداداش خاطرخواه یه دختر شده. دختر تهرونیه. داداش وقتی میرفته تهرون خونشون واسه نقاشی دیوارا دل باختش شده. وقتی داشت واسه خانم جون تعریف میکرد شنیدم. انگار اسمش محبته. داداش میگفت خیلی خوشگله. قراره همین روزا محبت و خانواده‌اش بیان دهات ما تا با خانواده‌مون آشنا بشن. تیر ماه سال 1368. دیروز محبت و مادر و برادرش اومدن خونمون. محبت همون جور که خانداداش میگفت خیلی خوشگل و خوش قیافه بود و البته سبر و زرنگ. اما من از نگاه‌های داداشش اصلا خوشم نیومد. چشمش ناپاکه. یه جوری نگاه میکنه انگار میخواد 2 لپه قورتم بده. آقا جون ناراضیه چون داداش میگه باغ انار رو بفروشیم بریم تهرون. ولی خانم جون با دمش گردو میشکنه. محبتم که رفتارش زار میزنه جوابش مثبته. همین روزاست که کامشون شیرین بشه. اما من بیچاره 57 روزه که امیرعلی رو ندیدم. طوری که کامم با هیچی شیرین نمیشه. دل و دماغ هیچ کاری رو ندارم. خانم جونم انگار بهم شک کرده و دم به دم بهم پیله میکنه. خدایا خودت کمک کن زودتر برگرده و این دل بیقرار من آروم بگیره. مهر ماه سال 1367. اگه امروز نمیدیدمش قطعا دلم از غم و دلتنگی میترکید. شمار روزایی که چشم انتظارش موندم از دستم در رفته. عین همیشه به بهونه نگره رفتم خونه خاله محبوب که تو کوچه ساک به دست دیدمش. انگار تازه از راه رسیده بود. دلتنگی به چنان روزی انداخته بودم که شرم و حیا رو کنار گذاشتم و با ذوق صداش زدم. شوکه برگشت منو دید و اومد سمتم. صدام زد نسرینم. تو کل عمرم کسی این ریختی صدام نزده بود. قلبم یهو داغ شد و تموم غم و غصه این چند ماه دود شد و رفت هوا. همون لحظه اما طیب خانم مادرش در خونه رو باز کرد و با دیدن من و امیرعلی روبروی هم لبخند زد. خجل و شرمنده چادرمو سفت گرفتم و دویدم سمت خونه. کل روز اما قلبم تند میزد و هر بار صداش تو گوشم میپیچید قلبم داغ میشد. 2 روز بعد زندگیم دوباره رنگ گرفته. امیرعلی اومده مرخصی و من میتونم به هر بهونه‌ای ببینمش. تو صف شیر یا توی کوچه. گاهی تو سکوت و گاهی با ادای تک کلمه سلام و جواب سلام. بهترین روزای عمرمه. البته اگه خانداداش اجازه بده. آخه تازگی‌ها خبر خواستگاری برادر محبت پیچیده تو خونه. انگار حمیدرضا خان در قبال دادن خواهرش به خانداداش منو ازش طلب کرده. اما کور خونده. من اگه بمیرمم زن کسی جز امیرعلی نمیشم. 1 هفته بعد 3 روزه که تو خونه جنگ به پا شده. خانم جون و ابوذر انگار بهم شک کردن. آخه تو خونه زندونیم کردن و پا گذاشتن بیخ گلوم که راضیم کنن حمیدرضا بیاد خواستگاریم و من زنش بشم. اما من اونقدر نگفتم و گریه کردم که شک کردم پای کسی وسط باشه. از دیروز صبح هیچی نخوردم. به نگره سپردم به امیرعلی خبر بده میخوان شوهرم بدن. از آقا جون میترسم. از ابوذر بیشتر. اگه بفهمم با پسر غریبه هم کلام شدم وسط حیاط چالم میکنه. آبان 1367. امروز طیب خانم اومد خونم و واسه خواستگاری. اما به محض اینکه پاشو از خونه گذاشت بیرون آقا جون کمربند به دست اومد تو اتاق و افتاد به جونم. بالاخره خر که نبودن. میفهمیدن خواستگاری که تو این وضع یهو سر و کلش پیدا بشه از کجا اومده. از نگره اومد دیدنم و خبر داد ابوذرم از اون ور رفته سر وقت امیرعلی.
و تا میخورده کتکش زده و تهدیدش کرده دست از سرم برداره. اینا رو طیبه خانوم با گریه و ناله واسه خاله محبوب تعریف کرده بود. خودم کم درد داشتم، درد کتک خوردن امیرعلی هم نشست به جونم. خدایا چی کار باید بکنم؟ تا اینجا رو خوندم و در حالی که قلبم به درد اومده بود واسه مامان نسرینم، رفتم صفحه بعد که اینطور شروع شده بود. تاریخ از دستم در رفته. بیشتر از 1 ماه از خونه بیرون نرفتم و ندیدمش. خانداداش گاهی میاد سراغم و سرزنشم میکنه و از خوبیای حمیدرضا و وضع مالیش و زندگی تو تهران میگه و از بدیای امیرعلی و نداریش، اما من فقط سکوت میکنم. تصمیم گرفتم قبول کنم حمیدرضا بیاد خواستگاریم تا از شر این زندون و دخمه خلاص بشم و شاید بتونم برم بیرون و ببینمش و راهی جلو پام بذاره. آره، باید ببینمش. شده با هم فرار کنیم ولی سر سفره عقد با اون یارو نمیشینم. به اینجا یه دفتر که رسیدم با دلهره و نگرانی دفتر رو ورق زدم، اما چند صفحه بعد انگار از بیخوبان کنده شده بود و باقی صفحه ها سفید بود. گیج و سرگردون دفتر رو زیر و رو کردم، اما دیگه چیزی برای خوندن نمونده بود. برگشتم و تمام خاطراتو دوباره و 3 باره از نو خوندم و هر بار باورش برام سخت‌تر میشد. فرار با پسر غریبه و خوابیدن با اون چیزی نبود که به مامان نسرین بیاد. یه جای کاریم وسط میلنگید. اون چند تا ورق چرا کنده شده بودن؟ چرا خاطرات مامان یهو تو مهمترین روزاش قطع شده بود؟ دوستای عزیز و مهربونم، یک دنیا ممنونم که تا پایان این قسمت همراه هم بودید و خوشحال میشم اگه نظراتتون رو در مورد این قسمت توی کامنت ها با ما به اشتراک بذارید.